سرخط خبرها. اعلام خبر خوش سردار حاجی زاده برای مردم ایران در صبح روز پنجشنبه. ادعای خصمانه و تازه گروسی درباره برنامه هسته‌ای ایران و دامن زدن آمریکا به رقابت تسلیحاتی با فروش سلاح به عمان و لیتوانی. به نام خدا، سلام. به این بسته خبری از پیک خوش اومدید. سردار حاجی زاده در خبری خوش اعلام کرد اکنون در زمینه نظامی و دفاعی در سطحی رسیده ایم که با ابرقدرت‌های دنیا رقابت می‌کنیم و حتی به موشک‌ها و پهپادهایی دست یافته ایم که همین ابرقدرت‌ها این تسلیحات را ندارند و در آینده نه چندان دور از تسلیحاتی رونمایی می‌کنیم که تمام دشمنان انگشت به دهان بمانند و دیگر حتی جرأت لفظی علیه کشورمان را نداشته باشند. فرمانده نیروی هوافضای سپاه همچنین پیشرفت‌های چشمگیر در عرصه نظامی را نتیجه هدف‌گذاری دقیق و توجه به اولویت‌ها دانست و گفت به نتایجی رسیدیم که برای دشمنان ما به چالش تبدیل شده است. به گزارش اصر ایران، سردار امیرعلی حاجی زاده در مراسمی در دانشگاه امام صادق علیه السلام ضمن قدردانی از زحمات کشیده شده جهت برپایی نمایشگاه و رویدادهای تخصصی قرار ششم مرکز رشد به تبیین مسائل انقلاب اسلامی پرداخت. فرمانده نیروی هوافضای سپاه پیشرفت‌های بسیار چشمگیر در عرصه نظامی و امنیتی را نتیجه هدف‌گذاری‌های دقیق صورت گرفته و توجه به اولویت‌ها دانست و گفت ما به دنبال این نبودیم که کار خود را با رقابت‌های مرسوم در کشورهای دنیا جلو ببریم. ما راهکارهای میانبر را پیدا کردیم و از این مسیر به نتایجی رسیدیم که برای دشمنان ما به چالش تبدیل شده است. سردار حاجی زاده در ادامه افزود این الگو و روش مختص کار نظامی نیست. آن را در هر عرصه‌ای به کار بگیرید به موفقیت دست می‌یابید. وی همچنین به ضرورت ریشه‌یابی مسائل در فرایند حل مسئله پرداخت و عنوان کرد در طول سالیان مختلف بسیاری از مسائل مهم و ریشه‌ای مورد غفلت واقع شده و لذا اکنون این نسخه از مسائل باید در اولویت بررسی واقع شود. فرمانده نیروی هوافضای سپاه یکی از مسئولیت‌های مرکز رشد دانشگاه امام صادق علیه السلام و مجموعه های مشابه را توجه دادن مسئولین نسبت به مسائل کلیدی انقلاب دانست. سردار حاجی زاده همچنین موضوع انتخاب درست مدیران و کادر پروری برای ایفای نقش های مدیریتی در کشور را یکی از مسائل بسیار مهم و پر اولویت کشور دانست. وی همچنین ضمن اشاره به اتفاقات اخیر کشور برخورد خوب نیروهای انقلابی را با مردم عاملی دانست که به جذب هرچه بیشتر آنها نسبت به انقلاب اسلامی کمک می‌کند. فرمانده نیروی هوافضای سپاه اخلاق خوب و برخورد حسنه را یکی از ویژگی‌های برجسته شهید تهرانی مقدم و شهید حاج قاسم سلیمانی عنوان کرد و گفت اگر از من بپرسید ویژگی اصلی این شهید بزرگوار یعنی شهید تهرانی مقدم چه بود، می‌گویم اخلاق بی‌نظیر این شهید. شهید حاج قاسم سلیمانی هم همین طور بود. او با همین اخلاق خوبش تمام کشور را برای امور انقلاب به کار گرفته بود. این در حالی است که در راستای پیشرفت چشمگیر ایران در عرصه نظامی و فضایی و در واکنش به پرتاب ماهواره بر قائم چندی پیش سخنگوی وزارت خارجه آمریکا با بیان برخی ادعاهای تکراری گفت این گونه اقدامات بی‌ثبات کننده است. آزمایش پروازی زیرمداری موتور مرحله اول رافه در ماهواره بر سوخت جامد قائم 100 با حضور سردار سرتیپ پاسدار امیرعلی حاجی زاده فرمانده نیروی هوافضای سپاه پاسداران انقلاب اسلامی و جمعی از مقامات و مسئولین نیروهای مسلح با موفقیت انجام پذیرفت. این موفقیت و دستاورد تازه ایران باعث نگرانی آمریکا و البته تل‌آویو شد. سخنگوی وزارت خارجه آمریکا روز یکشنبه گذشته در پاسخ به ایمیل شبکه خبری اسکای نیوز گفت چنین اقداماتی غیر مفید و بی‌ثبات کننده است. سخنگوی وزارت خارجه آمریکا که به نام او اشاره‌ای نشده گفت ایالات متحده همچنان نگران ادامه توسعه وسایل پرتاب
فضایی ایران است که نگرانی قابل توجهی را در مورد گسترش سلاح‌های اتمی ایجاد می‌کند. این دیپلمات آمریکایی مدعی شد که پرتاب موشک‌های فضایی سرپیچی از قطعنامه 2231 شورای امنیت سازمان ملل متحد است که از ایران می‌خواهد هیچ گونه فعالیتی در رابطه با موشک‌های بالستیک طراحی شده برای حمله تسلیحات اتمی انجام ندهد. این در حالی است که ایران بارها اعلام کرد که هرگز در پی توسعه سلاح‌های اتمی نبوده و نیست. رسانه‌های رژیم موقت صهیونیستی نیز از نگرانی تل‌آویو خبر دادند. این رسانه‌ها از آن کردند پرتاب یک موشک بالستیک حامل ماهواره به فضا یک تحول و نمایش قدرت ایران است که بسیار مایه نگرانی رژیم صهیونیستی شده است. گفته می‌شود که در آینده نزدیک ماهواره ناهید سازمان هوافضا که وزارت ارتباطات و فناوری اطلاعات توسط سپاه پاسداران انقلاب اسلامی با بهره برداری از ماهواره بر سه مرحله قائم یک سطح در مدار قرار می‌گیرد. مدیر کل آژانس اتمی با ادعای اینکه هیئت ایرانی در نشست اخیری که با او در وین داشت چیز جدیدی ارائه نداد گفت در چند هفته آینده دوباره در ایران نشست مشترکی خواهد داشت. رافائل گروسی مدیر کل آژانس بین‌المللی انرژی اتمی در ادامه ادعاهای خود علیه جمهوری اسلامی ایران و همراهی با اتهام‌زنی کشورهای غربی مدعی شد که به نتایج ملموسی با تهران نرسیده است. گروسی بامداد پنجشنبه در گفتگوی کوتاهی با خبرگزاری رویترز در حاشیه کنفرانس ها با هوایی در متر ادعا کرد که هیئت ایرانی در نشست اخیری که با او در وین داشت هیچ چیز جدیدی برای ارائه نداشتند. طبق این گزارش وی در این باره توضیح داد آنها چیز جدیدی با خود نیاوردند. البته ما در چند هفته آینده در سطح فنی دیدار مجددی در ایران خواهیم داشت. به گزارش رویترز مدیر کل آژانس اتمی همچنین افزود بر کسی پوشیده نیست که ما نتوانستیم به نتیجه ملموسی برسیم. ما فرصتی برای تعامل دوباره جهت ادامه دادن همکاری داریم، ولی این بعد از گزارش‌های من اتفاق خواهد افتاد. روسی پیش از این نیز با تکرار ادعای به بن‌بست رسیدن مذاکرات وین مدعی شد به دلیل محدودیت دسترسی بازرسان خود به تأسیسات هسته‌ای ایران در ماه‌های اخیر اطلاعات مهمی را در اختیار ندارند. محمد اسلامی رئیس سازمان انرژی اتمی ایران چندی قبل اعلام کرده بود تهران به سوالات مطرح شده از سوی آژانس بین‌المللی انرژی اتمی پاسخ دقیق داده، اما آژانس مبنای گزارش‌هایش را اطلاعات دریافتی از دشمنان ایران قرار می‌دهد. شورای حکام آژانس بین‌المللی انرژی اتمی خرداد ماه سال جاری قطعنامه‌ای به تصویب رساند که تهران را به عدم همکاری با این نهاد بین‌المللی در خصوص یافت شدن مواد هسته‌ای اعلام نشده در چندین مکان اعلام نشده در ایران متهم می‌کند. آژانس ادعا کرده که ایران برخلاف تعهداتش در توافقنامه پادمان NPT مواد هسته‌ای خودش را اعلام نکرده است. ایران در واکنش به این قطعنامه با صدور بیانیه‌ای اعلام کرد فعالیت تعدادی از دوربین‌های فراپادمانی آژانس بین‌المللی انرژی اتمی در ایران را متوقف کرده است. و علی‌رغم ادعاهای مقامات آمریکایی مبنی بر لزوم جلوگیری از بروز رقابت تسلیحاتی در نقاط مختلف جهان، واشنگتن اما هر روز قراردادهای فروش سلاح بیشتری به کشورهای مختلف امضا می‌کند. وزارت دفاع آمریکا شامگو چهارشنبه اعلام کرد که وزارت خارجه این کشور با قراردادهای جداگانه‌ای برای فروش تسلیحات به کشورهای عمان و لیتوانی موافقت کرده است. به گزارش رویترز، پنتاگون در بیانیه‌ای گفت که فروش بالقوه موشک‌های موسوم به JSOW و دیگر تجهیزات مرتبط با عمان با ارزش حدودی 385 میلیون دلار توسط وزارت خارجه آمریکا تعیین شده است. بر این اساس پیمانکار اصلی این قرارداد شرکت تولیدکننده سلاح و موشک‌های ریتیون توسان خواهد بود. وزارت دفاع آمریکا همچنین از موافقت وزارت خارجه این کشور با فروش بالقوه سامانه‌های توپخانه موشکی با تحرک بالا، هیمارس و تجهیزات مرتبط به لیتوانی با ارزش تخریبی 495 میلیون دلار خبر داد. به نوشته رویترز، پیمانکار اصلی این قرارداد شرکت لاکید مارتین دیگر کمپانی بزرگ سلاح‌سازی خواهد بود. پیش از این نیز استفن سیبوندی سفیر آمریکا در بحرین گفت که مقامات بحرینی با شرکت لاکید مارتین قرارداد خرید جنگنده F-16 امضا کردند. ممنونیم از اینکه تا پایان این بسته خبری با پیک همراه بودید. تا ویدیوهای دیگر، بدرود.